فکر نکن که آینده‌ات خوب و خوشبخت است. فکر نکن که من هنوزم به خاطر آن روزها می‌سوزم و می‌گریم. فکر نکن که باز هم مثل قبل بخشیده می‌شوی. اصلا نه. این رو فراموش نکن که خیانتکاران همیشه در زیر لعنت و فراموشی اند. شخص خیانتکار زود فراموش می شود، اما شخص خیانت دیده اصلا فراموش نخواهد شد. من محتاج آن نیستم که تو مرا فراموش نکنی، اما تقدیر این را اثبات خواهد کرد که چرخ گردون نوبتی هر دوی ما را با هم عوض خواهد کرد.